تصور کنید در آینده نه چندان دور خاورمیانه شاهد رویدادهایی باشد که گویی از صفحات کتاب‌های مقدس بیرون آمدند، جایی که قدرت‌های بزرگ نقشه‌هایی برای سلطه دارند و پیشبینی‌های کهن آرام آرام رنگ واقعیت به خود می‌گیرند. امروز ما به سراغ داستانی می‌رویم که نه تنها آینده منطقه را ترسیم می‌کند، بلکه شما را به فکر فرو می‌برد. آیا این پیشبینی‌ها در حال وقوع هستند؟ در کتب یهود آمده است که ایشان برترین خلق خدایند و خداوند در آخر زمان تمام زمین و مردم را مسخر و بنده آنها خواهد نمود. و نیز در این کتب آمده است که خداوند بیت المقدس را پایتخت حکومتشان قرار خواهد داد و دولتشان را از رود نیل در مصر تا رود فرات در عراق گسترش خواهد داد. و ایشان میبایست گاوی سرخمو را طبق مراسمی در معبد حضرت سلیمان ذبح کنند و پس از آن برای آنها یک کنجی خواهد فرستاد و بقیه مردم را برده و غلام آنها خواهد نمود. با نگاه به حوادث اخیر در منطقه پیگیری اخبار شاهدان هستید که اسرائیل به خود را نماینده قوم یهود معرفی می‌کند و آمریکا که بیشتر قالب نمایندگان سرای آنها از یهودند در تلاش هستند تا این پیشبینی را جامعه عمل بپوشانند. مثلا آماده کردن گاو سرخمو که چندی پیش آن را با استفاده از علم ژنتیک خلق کردند و پیدا کردن معبد سلیمان که قرنها مخفی در زیر بیت المقدس بوده و آمدن به مناطق وعده داده شده در این پیشبینی و سعی بر تصرف سرزمین‌های موعود در کتب خود. مثلا حمله به غزه برای خروج کامل فلسطینیان از بیت المقدس برای طهارت این مکان که به زعم آنان اگر غیر یهودی در هنگام قربانی گاو و اجرای مراسم در معبد سلیمان در سرزمین فلسطین باشد، مراسم مورد قبول نخواهد بود. از طرفی حمله به سوریه و گرفتن اراضی حاصلخیز و منابع نفتی و موقعیت بسیار حائز اهمیت کشور سوریه که پل ارتباطی قدرتمندی بین کشورهاست. چندی پیش هم درگیری با لبنان و غزه که جزو نقشه راه هستند و باید آنها را تصرف کنند. علاوه بر آن شنیده‌ها حاکی از آن است که مصر، عراق و اردن از برنامه‌های بعدی آنان برای اضافه کردن قلمرو خود میباشند. در کتب اسلامی هم به این موضوع اشاره دارد که با کشف و پیدا شدن معبد حضرت سلیمان منتظر ظهور امام شیعیان باشید. در روایت متعددی از این مهم پرده برداشته شده که خروج 4 نفر همزمان و در یک روز اتفاق خواهد افتاد. اول امام 12 شیعیان، دوم سیدی از یمن که به سید یمانی معروف است، سوم سید خراسانی که در زمان قدیم به ایران و افغانستان و چند کشور دیگر خراسان گفته میشد، چهارم سفیانی است که از کشور اردن به پا خواهد خواست و تمام معادلات غرب را برهم خواهد زد و بر قدرت‌هایی را که تاکنون فکر می‌کردند بی‌رقیب هستند را به زانو در خواهد آورد. و این بدین معناست که با پیدایش معبد حضرت سلیمان زمان غیبت منجی شیعیان به سر آمده و منطقه آماده تحولات عظیمی است و همزمان باید منتظر یمانی، خراسانی و سفیانی نیز باشیم. بنابراین آمریکا در چند سال اخیر برای تحقق این پیشگویی وارد سوریه شده و در میان کردهای آن کشور به اسم جنگ با داعش و حمایت از کردها مستقر و مردم آنجا را با انواع اسلحه مجهز نموده است. اما سوال این که چرا در منطقه کردنشین دیر زور مستقر شده؟ با کمی جستجو جواب چنین حاصل می شود که این منطقه به دلیل غنی بودن از منابع نفتی و استخراج آن بهترین گزینه برای آمریکایی هاست. از طرفی در روایت آمده که در زیر بستر فرات در شهر قرقیسیای سوریه کوههایی از طلا و نقره نهفته است که با کم شدن آب آن رود سر از آب در خواهند آورد. برای تصاحب آن گنج جنگی سخت بین شخصی به نام سفیانی و ابرقدرت‌ها در سوریه در خواهد گرفت، به طوری که میلیون‌ها نفر در آنجا کشته می‌شوند. قرقیسیه اکنون بر روی نقشه شهری است از استان دیر زور سوریه در کنار رودخانه فرات که آمریکا این منطقه را متصرف شده است. ترکیه نیز آگاهانه و یا غیر آگاه با زدن سدهای فراوان بر روی این رود در کشورش و با وجود گرم شدن زمین بر اثر گازهای گلخانه‌ای به نظر می‌رسد این پیشگویی به زودی محقق گردد. ناگفته نماند که ترکیه سالهاست به بهانه جنگ با کردهای این منطقه قصد تصرف این استان را در سر می‌پروراند. وضعیت امروز سوریه با آشوب‌های داخلی و ورود آمریکا و اسرائیل و مستقر شدن آنها در کشور حکایت از آن دارد که سوریه به طور غیر رسمی مسخر یهود شده است و حالا باید برای ادامه نقشه راه به سراغ فلسطین برویم. از فلسطین فقط استانی به نام غزه باقی مانده که برنامه برای تخلیه آنها
صحرای سینا در کشور مصر پیشنهاد آمریکا و اسرائیل است، لکن رئیس جمهور مصر از این کار ممانعت می‌ورزد. در روایات آمده است که با وساطت دول غرب کشور مصر دچار آشوب می‌شود و در این میان شخصیتی بزرگ در این کشور کشته خواهد شد و کشورهای غربی دستنشانده‌ای را به نام عبدالله و یا عبدالرحمن در مصر علم کرده بزرگ می‌کنند. عبدالرحمن و یارانش در اسرائیل یک دوره آموزشی می‌بینند و سپس با جمع بزرگی از سپاهیانی که جمع کرده است برای جنگ وارد سوریه می‌شود. در آنجا با سفیانی درگیر شده به شدت شکست می‌خورد، به طوری که سفیانی عبدالرحمن را که به اسرائیل پناه برده دنبال کرده اسرائیل را کاملا تصرف می‌کند. اما سفیانی کیست؟ سفیانی یکی از شخصیت‌های کلیدی در فتنه آخر زمان است. طبق روایات اسلامی او از بنی سفیان و به طور خاص از شاخه بنی امیه است. اسم اصلی سفیانی طبق روایات ممکن است عمیر بن سعد یا عثمان بن عنبسه باشد، اما بیشتر به سفیانی شناخته می شود که اشاره به شاخه‌ای از خاندان بنی سفیان دارد. او مردی چهارشونه با قدی استوار و سری بزرگ و صورتی وحشی است که به ظاهر انگار یک چشم او کوره است توصیف می شود. سفیانی در ابتدا از اردن برمیخیزد و طبق برخی روایات در بصره یا وادی یابس در جنوب اردن سکونت دارد و منطقه آغازین حرکت او در این کشور است و در ابتدا به کمک نیروهای از بنی کلب که دایی‌هایش هستند وارد سوریه می شود. ناگفته نماند که پادشاه اردن به نام ملک عبدالله نیز از طایفه بنی کلب است و اکنون قدرت دولت اردن در دست اوست. طبق روایات سفیانی به دروغ و فریبکاری متوسل می شود تا قدرت را در دست بگیرد. او خود را با اینکه اهل نماز و روزه نیست آدم بسیار متدین و با اخلاق معرفی می کند. آنقدر فریبکار و بیرحم است که در روزهای اول انقلابش برای عدم لو رفتن مخفیگاه خود مادر بچه هایش را زنده زنده دفن می کند و با سیاست و فریبکاری طوری وانمود می کند که خیلی ها گول او را خورده و به سپاهش می پیوندند و او با این ترفند سپاه عظیمی را با کمک دایی‌هایش از بنی کلب جمع آوری می کند. اولین نبرد سفیانی در حوران در جنوب سوریه شروع می شود، جایی که او پشتیبانی از بنی کلب و نیروهای قریش را دارد. طبق روایات اولین جنگ او با نیروهای مخالف از عراق و سوریه است. سفیانی پس از فتح حوران به سمت دمشق حرکت می کند و در اینجا درگیری‌های خونین با نیروهای مقاومت و گروه‌های مخالف شروع می شود، ولی با حیله و مکر سفیانی و ناگفته نماند با تدبیر جنگی و شجاعت او همه تسلیم می شده و یا کشته می شوند. سفیانی با تسلط بر دمشق و با ادعای اسلام اکنون به فکر فتح شهرهای دیگر سوریه می افتد. لیکن مخالفان زیادی از جمله عبدالرحمن که توسط غربی ها به میدان آمده بود را باید از سر راه بردارد که با شکست عبدالرحمن و تعقیب او کل اسرائیل را در تصرف خود میگیرد. او که الان با غنایم به دست آمده از اسرائیل حتی دارای انرژی هسته‌ای نیز میباشد به دیگر شهرها حمله میکند و همه را تصرف میکند، از جمله به دیر زور و بالاخص به قرقیسیا که آمریکا در آن حضور دارد حمله میکند و سرانجام طوری آنها را شکست میدهد که منطقه قرقیسیا آنقدر آدم کشته میشود که قابل دفن نیستند. بنابراین پرندگان و درندگان برای خوردن گوشت مردگان در آنجا جمع خواهد شد. او پس از تصرف شهرهای سوریه و لشکرکشی به اسرائیل به کشورهای دیگری از جمله لبنان و عراق نیز حمله می‌کند. در عراق مردان را کشته و زنان را به غنیمت می‌گیرد و در آن سال هزاران دختر بدون شوهر و به نامشروع باردار می‌شوند. وی بیشتر در پی کشتن شیعیان و به دست آوردن غنایم و ابزارالات جنگی است. ایران که درگیر فتنه‌های داخلی شده و ضعیف وانمود می‌کند هدف بعدی او خواهد بود تا مردان را کشته و دختران را به کنیزی ببرد و از طرفی بر منابع عظیمی از سرمایه‌های ملی و ابزارالات جنگی دست یابد. در ایران مردم که از شدت گرانی و گرسنگی و حوادث طبیعی مثل سیل و زلزله کاملا ضعیف شدند اکنون میبایست آماده دفاع از کشور شوند. سفیانی در پی کشتن مردان، دستیابی بر سلاح، ذخایر معدنی و نفت و کشورگشایی و از طرف دیگر سپاه او در پی دختران ایرانی راهی جنگ با ایران می شوند. آیا دوباره ایران از عرب شکست می خورد؟
آیا دوباره شجاعت و غیرت و تدبیر ایران باعث مقاومت در برابر این دشمن خونخوار و شکست او می شود؟ آیا ایران با شکست دادن سفیانی بار دیگر امپراتوری خود را مطرح می کند؟ دوستان عزیز، اگر این روایت جذاب و پرماجرا برایتان جالب بود، لطفاً با لایک دلگرممان کنید و با سابسکرایب کردن کانال و زدن زنگوله همراه همیشگیمان باشید. این ویدیو را با دوستان و آشنایانتان به اشتراک بگذارید تا همه با هم از این محتوا لذت ببریم و کانالمان را حمایت کنید. نظرات زیبایتان را هم در کامنت ها بنویسید که با خواندنشان انرژی بگیریم و برایتان کارهای بهتری بسازیم. با عشق به شما ما هستیم، پس شما بهترینید.